خوب مهربون، امیدوارم که حالتون خوب باشه. یه چند دقیقه پیش بودش گفتم میرم برمیگردم، یه خورده طول کشید، ببخشید. بازم همون شرایطو دارم، اگه وسط کار میکروفون قطع کردم، سرفه کردم، تصویرم رفت، نگران نباشید، حالم خوبه. فقط با خودم بکشونم تا پایین این ویدیو که به نظر من خیلی مهم بود، دوست داشتم شما هم ببینید. حتما یه شلم شوربای دیگه میدونن وضعیت اوکراین هست، چین و تایوان اونور هست، وضعیت افتضاح اقتصادی داخل آمریکا هست، همه اینا هست، کسی هم فعلا کاری از دستش بر نمیاد. ولی با این حال الان که کارتی یه مصاحبه کرده با فاکس، یه سری برنامه‌ها رو گفته، سری خط نشونا رو کشیده، به نظر میرسه که روند خیلی مثبتی باشه. گفتم این حس خوب با شما در میون بذارم، بدونیم داستان چجوری، مثلا چون جدیدن هم رفته سرکشی کرده به لهستان و کشورهای دور و بری که پناهنده میگیرن از اوکراین. کلا یه مصاحبه است که همه مواردی که الان در موردش دوست داریم بدونیم رو توضیح داده. برای همین گفتم بیارم با همدیگه ببینیم. قبل از اینکه شروع کنیم لطفا اگه تا حالا در کانال سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید، اگر هم که در هر زمان که می‌بینید لایک بزنید. برای من فکر کنم معدود کانال هایی باشم که این گونه اخبار رو میارم و به این صورت تقدیم میکنم. اگر زحمت بکشید دست افراد بیشتری هم خواهد رسید. اما در کامنت هم لطفا برام بنویسید که اینکه جدا کردن بهتره یا نه. حالا شاید همیشه نشه جدا کرد، ولی بعضی موقع که فرصتش باشه و تواناییش باشه جدا بشه، دو تیکه بشه، بهتره یا نه بگید، ممنون میشم. اما بریم سراغ مصاحبه. Joining us now is House Minority Leader Kevin McCarthy. Leader McCarthy, welcome back to Fox News Sunday. خب میگه الان به ما ملحق شده رهبر اقلیت مجلس کوین مکارتی. خوش اومدید به فاکس نیوز، برنامه یک شنبه فاکس نیوز. Thank you and happy Easter to all Americans. میگه ممنونم و عید پاکم به همه آمریکایی‌ها تبریک میگه. Happy Easter. You're just back from a trip to Europe and meeting refugees at the Polish-Ukrainian border. میگه تازه از اروپا برگشتین و در مرز در لهستان پناهنده‌های اوکراینی رو در لب مرز دیدار داشتید باشون. What did you take away from your time there? میگه از این دوره که اونجا بودید، از این ملاقات‌هایی که اونجا داشتید، چی کلاً دستگیرتون شد؟ Yeah, I just came back from a bipartisan trip to Poland, Romania and to Brussels. میگه بله، من از یک سفر فراحزبی، یعنی از هر دو جناح رفته بودم به لهستان و رومانی و بروکسل برگشتم. Not only did we sit there and go to the border and down to the Black Sea. نه تنها که اونجا نشستیم و بعدش هم به مرزهای پایین لب دریای سیاه رفتیم. It's extraordinary what these countries are doing. Remember, these countries are doing all this humanitarian aid, taking millions of Ukrainians into their homes. میگن کارهایی که این کشورها در اونجا انجام میدن واقعا خارق العاده است. این کارهای انسان دوستانه که دارن میکنن خیلی ارزشمند. میلیون ها اوکراینی دارن راه میدن میبرن تو خونه های خودشون. While at the same time they've had increased their spending above 2% of GDP to protect their military and what's going on. همزمان هم 2% تولید ناخالص ملیشون رو اختصاص دادن برای محافظت از ارتش خودشون و همین که اختصاص دادن به این اتفاقاتی که در اونجا میفته. But I would go and actually see our own troops there, the 82nd Airborne. یا اما من رفتم به صورت ویژه ارتش خودمونم اونجا ببینم، ارتش 82 هوابرد. That's responsible for bringing the supplies in down to the Black Sea the day before they shot at that Russian ship. میگه همون اکیپی که مسئول بردن آذوقه به دریای سیاه بودن دقیقاً روز قبل از اینکه اون ناوچه روسی رو بزنن. It is remarkable what is being done, but what I took away most from all of it. میگه اتفاقاتی که اونجا افتاده واقعاً خارق العاده است، ولی من بیش از همه برداشتی که از این داستان دارم is the fortitude of Ukrainian people and the devastation what is happening that Russia is doing. صلابت مردم اوکراین و ویرانی وحشتناکی که روسیه اونجا به جای گذاشته داره انجام میده. The targeting of children, of women. هدف قرار دادن بچه‌ها، زنان. This is going to get stronger and rougher, and what really needs to happen is Ukraine is not asking for American men and women to میگه داره شرایط خیلی بدتر و سخت‌تر میشه و مهم اینه که اون چیزی که الان اوکراین احتیاج داره برای اینکه بتونه دفاع کنه، all they're asking for is the weapons to defend themselves. تنها چیزی که لازم دارن، درخواست دارن، اسلحه هست برای اینکه بتونن از خودشون دفاع کنن. If we would have taken those actions earlier instead of waiting till after Russia invaded, they probably never would have invaded. اگر ما زودتر این اقدامات انجام داده بودیم، به جای اینکه صبر کنیم بعد از حمله روسیه این کارو انجام بدیم، احتمال داشت که اصلا هیچ موقع حمله انجام نشه. Had we done that sooner.
You've said the president acted too slowly on Ukraine and say the US should keep sending weapons. شما گفتید که رئیس جمهور خیلی کند و شل عمل کرده تو این زمینه و گفتین که لازم ایالات متحده به ارسال اسلحه ادامه بده. Just this week the president announced $800 million more in military assistance. The United States has now sent $2.6 billion in security assistance including shipment after shipment of weapons. همین هفته رئیس جمهور اعلام کرد که 800 میلیون دلار بیشتر کمک نظامی بکنن. ایالات متحده تا الان 2.6 میلیارد دلار کمک امنیتی ارسال کرده، کمک تسلیحاتی و غیره که شامل محموله‌های زیادی پشت سر هم از اسلحه‌ها و تسلیحات و غیره است. What more should the commander in chief be doing? به نظر شما چه کار بیشتری رو باید فرمانده کل قوا انجام بده؟ Well, I had this discussion with President Biden long before. که من این بحث رو خیلی قبلتر با رئیس جمهور بایدن داشتم. When he just would threaten sanctions after Putin entered. وقتی که بعد از اینکه پوتین وارد اوکراین شد اومد و فقط سعی کرد که تحریم قرار بده، تحریم وضع بکنه. I believed Putin never worried about the sanctions. He only looks at could he be deterred from entering Ukraine. میگه من موقع بهش گفتم که به نظر من به هیچ عنوان تحریما رو پوتین رو تصمیمش تاثیر نمیذاره، بلکه فقط چیزایی روش میتونه تاثیر بذاره که فکر کنه ببینه اینا مانع میشه که اون حمله نکنه یا نه. Ukraine was craving the ability to defend themselves. تمام تلاش اوکراینی بودش که بتونه از خودش دفاع بکنه، تمام نیتشون این بود. Had we moved the weapons to Ukraine earlier. اگر ما تسلیحات زودتر به اوکراین ارسال کرده بودیم they could defend themselves. It would have saved thousands of lives and probably the decision of Putin not to enter. قدر مسلم میتونستن جون شاید صدها هزار نفر نجات بدن و شاید هم میتونستن تأثیر بذارن که پوتین وارد هم نشه. And then after Putin entered, we had President Biden tell us, well, the sanctions take a long time to work. بعد از اینکه پوتین وارد شد دیدیم که بایدن برگشته بود و میگفتش که برای اینکه تحریم‌ها اثر کنه باید وایسیم، مدت زمان بیشتری میکشه تا تحریم‌ها اثر کنه. And then the president denied Ukraine and denied Poland from providing MiGs. بعدش هم که کلا اومد اوکراین رو نهی کرد و نفی کرد و یا لهستان که می‌خواست اون هواپیمای میگو بفرسته اون رو هم اومد از این کار نهی کرد. To Ukraine to protect themselves on a flyover. که قرار بود اونو بتونن از یه حالا آسمان بالای سرشون بتونن استفاده کنن با این میگو که از خودشون دفاع کنن. All of that is a wrong action going forward. همه اینها تصمیم غلطی بودش که رفت و انجام شد. But what we need to do is learn from here. اما چیزی که باید انجام بدیم که باید از اینا درس بگیریم. Provide the weapons to Ukraine, but also look to the future of what China is doing. باید اسلحه تامین بکنیم برای اوکراین و باید نگاه بکنیم به آینده و فکر کنیم که چین ممکنه چی کار بکنه. Taiwan has been waiting more than a year for weapons they've already purchased. تایوان بیشتر از 1 سال در انتظار اسلحه هایی هستش که پولش هم پرداخت کردن. To defend themselves. که اونا هم بتونن از خودشون دفاع کنن. Let democracies defend themselves. This is a lesson we should learn today. باید اجازه بدیم که دموکراسی بتونه از خودش دفاع بکنه. این درسیه که ما باید امروز این درس رو یاد بگیریم. Last week, 63 House Republicans voted against a symbolic resolution of unequivocal support for NATO. Are your colleagues wrong on this one? هفته گذشته 63 تا جمهوری‌خواه مجلس علیه یک تصمیم نمادین که این تصمیم حالا جالب بوده، تصمیم بر این بوده یه لایحه قطعنامه سمبولیک بوده که باید از ناتو تحت هر شرایطی دفاع بکنن و 63 تا از جمهوری‌خواهان رد کردن. یعنی چه شرایطی ممکن ناتو فردا ازش تصمیم احمقانه بگیرن؟ میگه آیا به نظرت همکاراتون در مورد اشتباه کردن یا نه؟ ببخشید برگشتم. No, there's a strong support for NATO. یه حمایت بسیار قوی از ناتو وجود داره. Moving forward, always has been. که یعنی ادامه دار هم خواهد بود، همیشه اینجوری بوده. NATO is the process of defending themselves, but the one thing we need to make sure these NATO countries spend the money more than 2%. In Romania, they're spending 2.5%. میگه که تنها چیزی که ما میگه همیشه ناتو از خودش دفاع میکرد، اما تنها چیزی که ما روش الان حساسیم اینه که پول در جای درست
خرج بشه. میگه کشورهای ناتو معمولا 2% دارن هزینه میدن، اما مثلا رومانی الان داره 2.5% از مخارج رو پرداخت میکنه. There is a desire there because they see on the forefront on their borders what is happening. اونجا یه تمایلی به مسئله وجود داره، چون اونا دارن در خط مقدم میبینن که چه اتفاقی داره اونور میفته. We haven't seen any atrocities like this before since World War II. ما جنایاتی رو مثل این بعد از جنگ جهانی دوم تا حالا ندیدیم. And there's no thing thought that Putin is going to stop here. What has Putin done? هیچ چیزی هم نیستش که آدم فکر کنه که ممکنه پوتین در یه نقطه خاص اونجا متوقف بشه. اون چیزی که پوتین انجام داده، He's consolidated his troops. He's تونسته نیروهای خودش رو تثبیت بکنه. brought in one of the most ruthless generals out of Syria with one of the worst reputations to start entering. میگه اون یکی از بی‌رحم‌ترین ژنرال خودش رو از روسیه و از سوریه برداشته آورده، یکی از کسایی که حالا یکی از بدترین شهرت‌ها رو داره به قساوت قلب و غیره، تا شروع کنه به ورود برای حمله. Try to take over the Black Sea to control Ukraine. Their inability to supply food to the world as well. این مزدوره فرستاده به دریای سیاه برای اینکه جلوگیری بکنه از ارسال مواد غذایی اوکراین به بقیه کشورها. در حقیقت دریای سیاه به دست گرفتن و دارن سعی میکنن که از طریق اوکراین مواد غذایی به کشورهای دیگه و جهان نرسه. This affects everybody. این قطعا روی همه تاثیر میذاره. الان تاثیرش کشور اروپایی دارن به وضوح میبینن، مثلا دانه‌های روغن و اینا که اصلا دیگه نیست، واقعا کمیاب شده. That's why we should stand up for Ukraine and provide them the weapons to defend themselves. که بر همین که ما باید در کنار اوکراین بیستیم و براشون اسلحه فراهم کنیم تا خودشون دفاع کنن. Where Putin cannot continue to do these atrocities. تا پوتین هم دیگه نتونه به این جنایات خودش ادامه بده. Let's look ahead to midterms. A Quinnipiac poll this week has President Biden at 33% of بریم یه نگاه بکنیم به وضعیت میان دوره. حالا نظرسنجی کوینیپیاک این هفته یه عدد و ارقامی داده بیرون. ببخشید، رئیس جمهور بایدن 33% مقبولیت داره. approval. Only 76% of Democrats approve and only 26% of independents. فقط 76% از دموکرات‌ها تایید کردن و 26% از اون کسایی که حالا برای هیچ حزبی نیستن. You've expressed confidence heading into midterms. Take a listen. شما خیلی تو مسابقه که داشتید خیلی با اعتماد به نفس گفتید که آقا ما تو میان دوره همه رو میزنیم، مثلا مساوی هم نداریم. We're going to win the majority and it's not going to be a 5-seat majority. ما قطعا میان دوره رو برنده میشیم و اکثریت رو میگیریم و این اکثریت هم اینجوری نیست که با 5 تا صندلی اضافه تر اکثریت رو بگیریم. But Senate Minority Leader Mitch McConnell seems a little more cautious. ولی رهبر اقلیت سنا یه مقدار با احتیاط بیشتری در این رابطه صحبت کرده. How could you screw this up? چجوری ممکنه یه همچین شرایطی رو گند بزنیم؟ It's actually possible. اتفاقا امکانش هست. And we've had some experience with that in the past. قبلا یه تجربه مشابه اینجوری رو داشتیم. Is there any chance Republicans are a little overconfident this year? آیا ممکنه که یه مقدار خیلی بیش از حد به خودشون مطمئنن امسال جمهوری خواها؟ No, we're not overconfident, but the one thing you have to look at, why is the president's approval numbers are so low? میگن اما اینجوری نیستش که خیلی بیش از حد به خودمون مطمئن باشیم، اما باید دقت کنیم که چرا درصد تاییدهای جو بایدن حالا رئیس جمهور انقدر پایینه. It's the wasteful, irresponsible spending that has led to higher prices and inflation. به خاطر اون هزینه کردها، اون پول خرج کردنهای هدر دهنده و بی‌مسئولیت، نه غیر مسئولانه است که منجر شده به تورم و افزایش قیمت‌ها. It's the irresponsible actions of this president along the border that has led to an immigration and a fentanyl crisis. خب اینم که دیگه بارها شنیدی اقدامات غیر مسئولانه رئیس جمهور در رابطه با مرزهای جنوبیه که باعث شده به حالا این وضعیتی که در اونجا رقم خورده. It's the irresponsible policies of this administration that has led to dangerous streets, ineffective schools, and that has got to stop. همین حالا رفتار غیر مسئولانه و اقداماتش که باعث شده که جرم و جنایت بره بالا، وضعیت مدرسه‌ها هم بریزه.
But it's got to be more than just to criticize them. اما باید یه اتفاقی بیشتر از این باشه که فقط انتقاد بکنیم ازش. What Americans want, need and deserve is a clear common sense alternative. اون چیزی که آمریکا احتیاج داره یه ذهن معقول و منطقیه که به صورت آلترناتیو یا جایگزین بیاد قرار بگیره. And that's what's happening with the House Republicans. We will provide to the American public a commitment to America. این دقیقا هم اتفاقی که داره با جمهوری خواهان کنگره میفته و داریم سعی میکنیم که برای مردم آمریکا بتونیم یه حالا دوره شفاف فراهم کنیم. One that could stop this runaway spending that causes inflation. یه حالا قدرتی که بتونه این موارد اصلی که دارن باعث این تورم میشن رو کنترل کنه. That we're able to become energy independent. که ما بتونیم دوباره از لحاظ انرژی کاملا مستقل بشیم. Dependent on Russia or any other country for our energy. نه که وابسته به روسیه یا هر کشور دیگه باشیم به خاطر انرژی. And lower the price of fuel. و اینکه قیمت سوخت رو بیاریم پایین. We will make our streets, our schools safe again. ما خیابون‌ها و مدارسمون رو دوباره امن می‌کنیم. We will secure our border. مرزهامون رو سعی می‌کنیم مرزهامون رو امن می‌کنیم. To stop this immigration crisis, but more importantly to stop the fentanyl that is coming into America. و سعی می‌کنیم بحران شدید مهاجرای غیرقانونی و مهمتر از اون بحران مواد مخدر رو سعی می‌کنیم حتما کنترل بکنیم. We've just found that fentanyl is now the number one cause of death for Americans between the ages of 18 and 45. میگه ما الان تازه متوجه شدیم که این حالا مواد خاصی که داره ازش اسم میبره فنتانیل، میگه که بیشترین علت مرگ بین افراد بین 18 سال تا 45 سال در آمریکاست. خیلی وحشتناکه. آدم فکر کنه که یه دونه حالا نوع خاص از مواد مخدر میتونه که اینقدر تاثیرگذار بشه که بیشترین آمار مرگ در آمریکا بین 18 تا 45 سال به خاطر استفاده از این باشه. It's not because Americans are taking more drugs, they're actually taking less. میگیم به معنی نیست که مردم آمریکا دارن الان بیشتر مصرف میکنن، بیشتر دارن میکشن. در واقع دارن کمتر مصرف میکنن. It's more dangerous of what's coming across this border. اون چیزی که داره از مرز رد میشه میاد خیلی خطرناکه. احتمالاً اصلا ناخالصینا دارن، ساقی بد موتورینا داره براشون میاره. That's the difference of why the president's approval ratings are so low. این دلیل اصله که چرا درصد مقبولیت رئیس جمهور آمده پایین. And that's why America will make a new course. و این همون دلیله که چرا آمریکا باید یه دوره جدیدی رو بسازه. And Republicans will take the majority. و جمهوری خواه قراره که اکثریت رو به دست بگیرن. Some suggest it can't be a big red wave because of the way districts are drawn, the gerrymandering. Do you buy that? میگه خیلیا میگن که موج خیلی خفن قرمزی قرار نیست راه بیفته به خاطر این حالا جریمندرینگ. مجبورم گوگل کنم چه الان یه تغییر حوزه های رای گیری اومدن، یه تغییرات جغرافیایی دادن. حالا یه مقدار وضعیت جغرافیایشون عوض شده. مثلا فرض کن فلان خیابون قبلا تو حوزه مثلا 4 فلان جا بوده، بعد الان شده تو حوزه 3 مثلا یه جای دیگه، مثلا توی همچین حالتی. بعد اونا حالا الان دموکرات‌ها یه چیزی پیدا کردن، میگن که اینا اگر برنده بشن به خاطر این نوع مدل تقسیم بندیه که به نفع جمهوری خواها انجام شده. یعنی اصلا جریمندرینگ یعنی که اون تقسیم بندی جغرافیایی حوزه‌های رأیی رو به نفع جناح خاص بیاد در بیاره. حساب کن یک کلمه از 2 جمله معنیشه، ولی مطمئنم که الان متوجه شدید دیگه. یا فکر می‌کنین این تاثیر داره؟ یعنی علت پیروزیتون اگه اینجوری بشه به خاطر اینه؟ There are fewer competitive districts because میگه خیلی تعداد حالا حوزه‌های رقابتی کمتری وجود داره. We've just gone through redistricting. So ما تازه رفتیم سراغ حوزه بندی جدید. there's fewer seats for Republicans to win. خیلی تعداد کمتری صندلی برای ریپابلیکن‌ها جمهوری‌خواها مونده که اونا رو باید پیروز بشن. In the last election there were 30 Democrats sitting in seats that Trump carried. موقعی که ترامپ اومد 30 صندلی وجود داشتش که جمهوری خواها نشسته بودن. ببخشید دموکرات‌ها نشسته بودن، الان فقط 13 تاست. If you look at Virginia for the governor to win there and to turn the House, he had to win in Democrat seats. That's why we need people to join with us. میگه اگه به ویرجینیا نگاه کنید، اون حالا فرمانداری که اونجا پیروز شد باید صندلی دموکرات‌ها رو برنده میشد تا
بتونه پیروز بشه، برای همینه که از مردم میخوان که بیان و به ما بپیوندن. If you believe these irresponsible policies are wrong, you want a new direction. اگه فکر میکنید که این سیاست الان غلطه و دنبال یک مسیر جدید هستید، You want to hold this administration accountable. اگر میخواین که پاسخگو کنید این کابینه فعلی رو، I believe join with us. اعتقاد دارم که باید به ما بپیوندید And we can hold this administration accountable. And و ما میتونیم این کابینه رو پاسخگو کنیم، یعنی از حلقومشون پاسخ بکشیم بیرون make the next century the American century. و میتونیم قرن بعدی رو قرن آمریکا بکنیم، یعنی همه چیز رو دیگه مثلا نامبر وان میکنیم بر مردم آمریکا. خود کوین مکارتی هم از اون دو در بازای دو دوزه است که به نظر من خودش یکی از مشکلات اصلی که جمهوری‌خواها نتونستن تا اینجا خیلی موفق باشن. To the GOP agenda, you've said House Republicans will put out proposals this fall on key agenda items, fighting inflation. شما گفتید که حالا یکی از چیزهای اصلی و اون برنامه اصلیتون رو، اهداف کلیدیتون رو اومدین معرفی کردید، گفتید که چیا باید باشه، اومدین گفتید که مبارزه با تورم باشه، تولید داخلی بیشتر انرژی باشه و همچنین امن کردن مرزها. Increasing domestic energy production and securing the southern border. But if you take the House back, you still have a Democrat in the White House. How will you get to actual consensus and get bills signed? خیلی نکته جالبه، میگه اگه اکثریت مجلس هم بگیرید، باز شما یه دونه دموکرات دارید که اونجا تو وایت هاوس نشسته، چجوری میخوام با اونا اجماع کنید که اونا بیان این لایحه ها رو امضا بکنن؟ Well, we'll pass them out of the House, but I believe going through this current administration and these poor policies. میگه ما این لایحه رو از طریق مجلس میفرستیم میره بالا، ولی فکر میکنم که با توجه به این سیاست‌ها و این اتفاقاتی که الان در حال حاضر حکم فرماه. Remember what happened after 1994. We balanced the budget. We reformed welfare, and you did that with a Democrat in the White House after they had a rude awakening when the American public spoke very. طولانی شد. میگه یادتون باشه ما بعد از اتفاقی که سال 94 رخ داد، ما بودجه رو متعادل کردیم، وضعیت رفاه رو اصلاح کردیم. این کار با دموکرات در کاغذ سفید انجام دادیم، بعد از اینکه اونا حالا یه حرکت بی‌ادبی خیلی واضحی انجام داده بودن و مردم آمریکا خیلی واضح صحبت کردن. اونا خیلی راحت اعلام کردن که یه سری اهداف جدید میخوان و یک تغییر ماهیت. The other thing that comes with the new majority is you're able to hold this administration accountable. چیز دیگه‌ای که با داشتن اکثریت میاد اینکه شما میتونید کابینه رو پاسخگو، مجبور به پاسخگویی کنید. We're able to stand up to an attorney general who goes after parents and calls them terrorists. شما میتونید در برابر اون اترنی جنرال بیستید، اون کسی که میره دنبال والدین اونها رو به عنوان تروریست خطاب میکنه. تروریست گفت؟ To hold this administration accountable. We're able to stand up to an attorney general who goes after parents and calls them terrorists if they want to go to a school board meeting. بله دقیقاً. میگه به علتش هم اینه که اونا میخوان برن توی ملاقات حالا هیئت مدیره مدرسه شرکت کنن. You're able to actually find why did we have 13 new Gold Star families based upon the pulling out of Americans out of Afghanistan. میگه اونجاست که میتونید بفهمید که چرا ما باید 13 تا خانواده ستاره طلایی‌دار داشته باشیم. میگم شما فرض کنید خانواده شهید مثلا، اینا 13 تا خانواده که هر خانواده که عزیزشو در حالا نبردهای آمریکا از دست میده بهش ستاره طلایی میدن. این اتفاقات، این 13 تا خانواده کسایی بودن که عزیزاشون در اون خروج فاجعه بار آمریکا از افغانستان متأسفانه کشته شدن. We can look at the IRS releasing taxpayers' filings. Why is that going forward? میگه ما میتونیم بریم سراغ پرونده‌های مالیات دهندگانی که توسط
سازمان امور مالیاتی دارن آزاد میشن، میتونیم به اونا بریم نگاه بندازیم. There are numerous places to hold this administration accountable. جای خیلی زیادی وجود داره که به خاطر اون میتونیم کابینه بایدن رو مجبور و پاسخگویی کنیم. We'll finally get to the bottom of the origins of COVID. ما در نهایت میتونیم به نقطه شروع یا به ریشه اصلی شروع بیماری ویروس چینی برسیم. Why did it kill so many millions of people across this world? چرا این همه میلیون ها نفر آدمو در سراسر دنیا کشته؟ Where did it start? کجا شروع شده، آغاز شده؟ And make sure that never happens again. و مطمئن بشیم که دیگه همچین اتفاقی نمیفته. Some suggest with divided government, if we get divided government, that that's an opportunity to actually get big things done. Do you think there is... ببخشید. یه بعضی اعتقاد دارن که وقتی حالا دولت و مجلس اینجوری از هم جدا هستن، میشه گفت که موقع فرصتی برای پیدا کردن انجام کارهای بزرگ هم فراهم میشه. وقتی مثلا مجلس جمهوری خواه، مثل حالا این حالت که پیش بینی میکنم برای بعد، و اینکه رئیس جمهور دموکراته. any opportunity out there to tackle a major issue like say the nation's debt? یا فکر می‌کنی شانس بزرگی هم پیدا بکنیم که بتونیم یه از قرضه ملی آمریکا هم کم بکنیم؟ We have not only can we should and we will. یعنی نه تنها که میتونیم یا نمیتونیم، بلکه ما باید این کارو بکنیم و میکنیم. This is one of the biggest problems. Even look to Democrats and this میگه این یکی از بزرگترین مشکلات، حتی اگه به دموکرات‌ها نگاه کنیم. This is why I believe it's capable of doing. Steve Ratner, who was a counselor to the Treasury Department under Obama. میگه مثلا اگه به استیو راتنر نگاه کنیم که اونم خودش مسئول خزانه دوران اوباما بوده. He said the $1.9 trillion American bill that the Democrats passed. خود اون برگشته گفته بود که این لایحه 1.99 تریلیون دلاری که توقع داشتن کانگره اینو اوکیش کنه، is probably going to go down as one of the most extraordinary mistakes in policy. گفته بود که این یکی از بزرگترین اشتباهات در سیاست میتونه باشه. We need to have sound fiscal policy. Stop the irresponsible spending. یا باید فیسکال پالیسی داشته باشیم. فیسکال پالیسی نوعی از سیاست مالیه که تمرکزش بر روی حالا مشاغل و ایجاد شغل و کارهای زود بازده برمیگرده، To curb inflation and make America in a stronger path. که با این کارا میگه بتونیم تا اونجا که میشه تورم رو مهار بکنیم و آمریکا رو بتونیم روی اون مسیر درست خودش قرار بدیم. But it's not just to balance the budget, you have to pay off the debt. یاد نه که فقط بخواید بودجه رو یر کنید، بلکه باید بتونید که بدهی‌ها رو هم پرداخت کنید. And the only way we'll be able to do that is with fiscal responsibility with Republicans in the majority. میگه تنها راهی که ما بتونیم این کارو بکنیم اینه که بتونیم اکثریت رو در مجلس داشته باشیم و سیاست‌های فیسکال بیاریم تو کار. You say Republicans won't try to impeach President Biden for political purposes, only if he breaks a law. But at least a dozen House Republicans signed on to impeachment resolutions over his handling of the southern border. اینو بگم که خیلی از جمهورخواها تصمیم گرفته بودن که بایدن رو همین الان استیضاحش کنه. کسی که مخالفت کرده بودش همین آقای شلمغز اقلیت مجلس بودش که برگشته بود گفته بود نه، الان داره همین ازش میپرسه، میگه شما گفتید که نمیخواین کارو بکنید، ولی الان یه تعداد زیادی از همکاراتون هستن که نامه نوشتن و قطعنامه نوشتن و خواستن که بایدن استیضاح بکنن. Congressman Bob Good says, quote, how can we not impeach سناتور ریپابلیکن جمهوری‌خواه باب گودز نوشته که چجوری میتونیم بایدن رو استیضاح نکنیم به خاطر این حالا تخطی عامدانه‌ای که از حالا قانون 4 بخش 4 قانون اساسی شده که این مسئولیت حالا دفاع از مرزهای ایالات متحده در برابر هجوم رو داشته. this president for his purposeful violation of his Article 4, Section 4 constitutional responsibility to protect the states from invasion. What are you telling them about their resolution? میگه شما در مورد این قطعنامه بهشون چه چیزی رو میخواین بگید؟ Well, theirs is very clear. They believe in the rule of law as well. میگه خب خیلی واضحی. قبلش البته اینو بگم، تو سوال گفته شما گفتید که وقتی
استیضاحش میکنه که خلافی رو انجام داده باشه. اینم الان داره میگه که اونها هم به روح قانون اعتقاد دارن. We're not playing political games about some phone call what somebody thought are made up Russia collusion. ما قرار نیستش که بحث استیضاح رو بیایم مثل داره تنه میزنه دموکرات‌ها با یه تماس تلفنی و یه داستان ساختگی تبانی روسیه با ترامپ و اینا بیایم انجام بدیم. What we're looking at is real policies about that's harming America. ما داریم در مورد سیاست اصلی حرف میزنیم که داره به آمریکا ضربه میزنه. Today you have an administration that tells every American flying they have to continue to wear a mask. که شما کابینه‌ای دارید که میگه هر آمریکایی که سوار هواپیما میشه باید ماسک بزنه به صورتش. But now he looks at the border and raises Title 42. And to your viewers, what that means is if a border agent finds somebody coming across the border illegally, they send them back to their country. میگه اما الان وقتی به مرز نگاه میکنیم میخوان قانون 42 رو بردارن، به معنی که اگه مأمور مرزی کسی رو پیدا کنه که به طور غیر قانونی از مرز عبور کرده، he wants to lift that in a time that we have COVID as well. بعد اون رو برگردن، میخوان قانون رو بردارن در حالی که الان کشور درگیر ویروس چینیه. That's irresponsible in his policies moving forward. این یه حالا بی‌مسئولیتی کامل در سیاستی که داره انجام میشه. We will always go to the rule of law and wherever it rises we will hold him accountable to that. میگه ما همیشه به سمت حاکمیت قانون میریم، ما هر کجا که احساس کنیم که متفاوته یا مخالف قانون داره میره، اون موقع است که سعی میکنیم اونو در قبال اون موضوع پاسخگو کنیم. But we have tried to make sure that he does not lift Title 42. ولی اما خیلی سعی کردیم که مطمئن بشیم که اون توانایی برداشتن قانون 42 رو، عنوان 42 رو نداره. Have a number of Democrats, but we have a discharge petition that only needs a couple handful of Democrats to sign. میگه الان هم یه دادخواست معافیت دادیم که فقط به چند نفر، یعنی 4-5 نفر دموکرات احتیاج داریم تا بیان اون امضا کنن. And it can pass the floor. اون موقع است که میتونه دیگه از صحن مجلس عبور کنه بره بالاتر. This is what we need to make sure to protect not just our border from illegal immigrants. این چیزی که ما کاملا احتیاج داریم برای اینکه مطمئن بشیم مرزامون رو میتونیم کنترل کنیم، نه فقط به خاطر ورود مهاجران غیرقانونی، بلکه این همون جایی که همون فنتانیل هم داره از اونجا وارد میشه میاد. که جالب بدونید این فنتانیل از چین و از یه سری کشور دیگه داره میاد. جالب بود این خودش برام. میگه افرادی داریم اونجا میگیریم که تو لیست تحت تعقیب تروریست ها هستند از یمن و کشورهای دیگه که دارن بیان به خاک ما وارد میشن. میخوام مطمئن بشیم که ما امن خواهیم بود. You know, it's a simple principle. If Americans do not feel safe, nothing else matters. میگه اصل بسیار ساده است که هیچ چیز دیگه‌ای واقعا به اندازه مهم نیست، که اگه آمریکا در امنیت نباشه هیچ چیز دیگه‌ای واقعا مهم نیست. And that's really becoming in doubt. حالا این مطلبی که کاملا به شک و شبهه افتاده. The question for the next election will be, can we afford it? سوال برای انتخابات بعدی اینه که آیا ما از پس این کار برمیایم یا نه. Can we afford these democratic policies not on just on the border when it comes to inflation, when it comes to crime, when it comes to gasoline, when it comes to foreign policy in a short time frame that they've had one party control. میگه بحثا که ما میتونیم از پس این سیاست‌ها بر بیایم در بحث مرز رو که گفتم، بحث جرم و جنایت‌ها، بحث تورم و غیره، در بازه زمانی کوتاه مدت که اونا کنترل حزب داشتن. ما تورم انقدر داشتیم که بیش از تورم 40 سال گذشته بوده، رکورد زده. قیمت بنزین از هر قیمت بنزینی که تا حالا در کشور داشتیم گرانتر بوده. بی احترامی بر اساس اقدامات این رئیس جمهور در سراسر دنیا رو شاهد بودیم و به خاطر فقدان روش مشخص و درست در سیاست خارجی ما بچه‌هایی داریم که در خیابون‌ها و در محله‌ها دیگه احساس امنیت نمی‌کنن. این مسئله باید متوقف بشه. And the only way we can do that is going to the polls, firing Pelosi and sending a really clear message. میگه تنها کاری که میتونیم انجام بدیم اینه که بریم پای صندوق‌های رای، نانسی پلوسی اخراج کنیم و یه پیام بسیار واضح رو ارسال کنیم.
There are some high-profile moderates deciding not to run for re-election. I want to read a quote this week from Congressman Don Bacon. یه سری آدمای خاصی هستن که اعلام کردن نمیخوان در انتخابات دوره بعد شرکت بکنن. الان از نماینده کنگره دان بیکن میخواد چیزی بخونه. About that, he said, quote, "We can't have this mindset of burn the house down. We got to be a governing party when we're in the majority." برگشته گفته ما نمیتونیم این ذهنیت رو داشته باشیم که کلا مجلس رو بسوزونیم و خاکستر کنیم. ما باید یک حزب در حال ریاست باشیم، در حال حکومت باشیم اون وقتی که اکثریت رو دارا هستیم. What is the mindset if Republicans take over? ذهنیت جمهوری‌خواه برای وقتی که حالا اکثریت رو ببرن چیه؟ Well, if you look at who's retiring in Congress, there's 31 Democrats retiring. اگه نگاه کنید ببینید که کیا دارن بازنشسته میشن، خودشون بازنشسته میکنن در کنگره، نگاه میکنید که 31 دموکرات هستن که بازنشسته کردن خودشونو. That's the highest number since 1992. این بالاترین رقم از سال 92. There's a reason why, because they're not even agreeing with their own policy. میگه دلیلش هم دلیل مشخصی داره واسه اینکه خودشون هم با سیاست خودشون موافق نیستن. What we find in the Republicans that we will have a very clear common sense alternative. اون چیزی که در جمهوری‌خواه می‌بینیم یک جایگزین عقل سلیم بسیار واضحه. That will secure the border. که مرزها رو کاملا امن میکنه. Make us energy independent. ما رو در زمینه انرژی مستقل میکنه. Give us sound fiscal policy to stop runaway inflation. یه سیاست مالی فیسکال که قبلا توضیح دادم به وجود میاره که جلوگیری میکنه از تورم. To have our parents have a say in our kids' education. این امکان رو فراهم میاره برای والدین که بچه‌هاشون بتونن یک تحصیلات درست و سالمی داشته باشن. I think that is common sense that's united. And it's not just the conference that's united. I believe America's united when you look at the polls from independents, Democrats and Republicans alike. میگه نظرسنجی‌هایی که دارید می‌بینید کاملا نشون میده که این بحث حزبی نیستش. جمهوری‌خواها، کسایی که فراحزبیان، بخش از دموکرات‌ها با هم تو این نظرسنجی دارن نشون میدن که آقا چی میخوان، اهداف مشخصیه و بر همین مردم آمریکا همه با هم میدونن که الان چی احتیاج دارن. They want a new direction. اون یک مسیر جدیدی رو خواستار هستن. To your future, if Republicans take back the House, are you going to be House Speaker? میگه در رابطه با آینده خودت بپرسیم اگر که جمهوری‌خواها بتونن اکثریت رو بگیرن، شما به عنوان سخنگو باقی میمونین؟ Look, that's an opportunity. The first and foremost responsibility is to take that house back. میگه این یه فرصت، اولین و مهمترین مسئولیت اینه که بتونیم مجلس و اکثریتشو پس بگیریم. But we will be prepared to govern. و اون موقع ما آماده خواهیم بود برای حکومت کردن. You weighed in recently about this during a House GOP retreat. The Wall Street Journal reports you said you want to move quickly to lay out a clear agenda in order to tamp down divisions. But you also said, quote, it's Republican nature that they want to take down their leaders. میگه یه حالا عقب نشینی مانندی داشتی توی وال استریت مصاحبه که داشتی و میگه این جمله رو گفته بودی که معمولا توی طبیعت جمهوری‌خواهانی هستش که اونا همیشه میخوان رهبرای خودشون رو به زیر بکشن. این کاری که اونا انجام میدن. It's just what they do. Do you see any legitimate challenges to your leadership status? میگه آیا یک حالا رقابت مشروعی برای این وضعیت رهبری خودت در بین جمهورخواهان مجلس میبینی؟ At this time, no. I've never seen our party more united. میگه در این سری نه، واقعا من هیچ موقع تا حالا حزبمون رو انقدر متحد ندیدم. We're not focused on individual. We're focused on the country first. ما روی افراد حالا جداگانه تمرکزی نداریم، تمرکز ما بیشتر روی کشور هستش. And the policies. We've never seen ourselves in this position. و روی سیاست‌های حالا مربوط به اون ما بخشید. Do you see any legitimate challenges to your leadership status? At this time, no. I've never seen our party more united. We're not focused on individual. We're focused on the country first and the policies. We've never seen ourselves in this position with so many challenges out there in America since the میاد حالا هیچ موقع خودمون در یه همچین جایگاهی با این همه چالش‌های مختلفی که وجود داره ندیده بودیم. late 70s. از دهه
اواخر دهه 70 به این ور. And we've watched it time and again that we with the right policies with میگه با یک سیاست بسیار درست the country united together و کشوری که همش با هم متحد شده with our conference united we can tackle any problems out there. Our ما میتونیم هر مشکلی که بیرون وجود داره رو از بین ببریم. problems are too big to fight among ourselves and think so small. میگه مشکلات ما انقدر بزرگ هستش که ولی میتونیم با هم دیگه کمک کنیم و اون از بین ببریم و حالا پیروز بشیم And دیگه. that's exactly what we're doing, putting this country first. و این کاری که دقیقاً داریم انجام میدیم قرار دادن کشور در حالا اولویت اول، همون چیزی که بارها هم شعار ترامپ بود، Make America Great Again یا Put America First، که اولین چیزی که در نظر میگیریم کشور باشه. و کاش که یه روزی که نه چندان دوره وقتی کشورمون آزاد شد اینم جزء سیاست اصلی ما باشه که در هر تصمیمی فقط و فقط کشور رو، اونم همه مردم، نژادها، ملیت‌ها، قومیت‌ها، همه رو با هم با یک چشم یکسان بتونیم در نظر بگیریم و کشور رو به سمت تعالی و پیشرفت پیش ببریم. اما ممنونم که این بخش خبری هم با من همراه بودید. امیدوارم که تونسته باشه سری سوالاتون رو جواب بده. ممنون میشم اگر لایک بزنید و در فضای مجازی به اشتراک بگذارید. اگر هم تا در کانال سابسکرایب نکردید سابسکرایب کنید که بتونیم بیشتر با هم باشیم. دیگه واقعا شبتون خوش، خیلی دیر وقته. خدا نگهدار.